سلام دوستان، وقتتون بخیر. یکی دیگه از ویدیوهای مجموعه رموز اساتید شطرنج یا همون استراتژی به زبان ساده رو در خدمت شما عزیزان هستم. توی این مجموعه ما وضعیت‌های واقعی رو داریم با همدیگه کار می‌کنیم در محل شروع بازی، وسط بازی و آخر بازی و نشون میدیم چه امکانات و حرکاتی برای طرفین وجود داره و چگونه یک استاد شطرنج با توجه به یک اصول خاص سعی میکنه بهترین راه‌ها رو شناسایی بکنه و لحظه به لحظه پوزیشن و ساختار خودش رو رشد میده و بهتر میکنه و بر پوزیشن حریف فشار میاره و از ضعف‌های ساختار حریف استفاده میکنه. خیلی مهمه که این نکات رو درک بکنید و با درک این نکات میتونید کلاس بازی خودتون رو از این رو به اون رو بکنید. فوق‌العاده میتونید پیشرفت بکنید و لول بازی خودتون رو به طور کامل ارتقا بدید. بریم با هم در چند مثال واقعی این مطالب رو کار کنیم. وضعیت اول رو با هم دیگه کار کنیم دوستان. همونطوری که ملاحظه میکنید توی این ساختار از نظر گسترشی همه چیز خیلی به هم دیگه شبیه. اسب F3 و اسب C3 درست مثل اسب C6 و اسب F6 گسترش پیدا کرده. پیاده C4 همون پیاده C5 سیاه و وضعیت کاملا متقارن است توی این قسمت ها. اما تنها تفاوتی که بین ساختار سفید و سیاه وجود داره، پیاده D4 مرکزی سفید رونده شده و سیاه پیادهش رو به خانه E6 رونده که این یک تفاوت جزئی رو توی ساختار سفید و سیاه داره ایجاد میکنه. البته نوبت حرکت هم با سفیده که میتونه یک جور برتری مختصری رو برای سفید به حال به وجود بیاره. این که در وضعیت و ساختار چه تفاوت‌هایی وجود داره خیلی اهمیت داره دوستان. همینطوری که می‌بینید باید متوجه بشین پیاده D4 سفید، پیاده E6 سیاه و بعد درک بکنید این تفاوت چه سودها و امکاناتی رو برای شما داره و چه ضررهایی رو برای حریف میتونه به وجود بیاره و بالعکس چه ضررهایی در اختیار ساختار شماست و چه سودهایی در اختیار ساختار حریف قرار داره. خب توی این ساختار اگر بخوایم حرکتی رو انجام بدیم، حرکات عاقلانه اونطوری که مثلا دیده میشه با تجربه‌ای که در شروع بازی هستیم، مثلا سفید میتونه با پیاده E4 سعی کنه مرکز خودش رو بهبود ببخشه، آماده است تا فیل F1 رو گسترش بده. شاید بخواد از طریق J3 فیل J2 فیل F1 رو گسترش بده. شاید بخوادش با فیل J5 سوار رو گسترش بده و همزمان اسب F6 رو آچمز بکنه، یا با حرکت پیاده E3 پیاده مرکزی D4 خودش رو تقویت بکنه و بعد ادامه گسترش نیرو داشته باشه، و یا با حرکت پیاده به خانه D5 پیشروی بکنه و به اسب C6 هم یه ضربه بزنه. تمام این حرکت ها واقع بینانه و عاقلانه به نظر میرسن، اما کدوم یکی از همه بهتره؟ پیشنهاد میدم حتما خودتون بررسی بکنید. شاید حرکتی بغیر از این 4-5 آیتمی که ما گفتیم هم به ذهن شما برسه. شما به عنوان بازیکن سفید چه حرکتی انجام میدید و چرا اون رو انتخاب میکنید؟ حتما یادداشت کنید و سپس ادامه ویدیو رو ببینید. در این ساختار وضعیت‌های مختلف رو با هم دیگه چک میکنیم. سفید برتری در مرکز داره، نسبت به سیاه اوضاعش بهتره و اگر بخواد با پیاده E4 مرکز خودش رو تقویت بکنه، سیاه باید با حرکت 3 در D4 مرکز سفید رو از اون قدرت زیادش کم بکنه، بکاهه و پس از اس در D4 بره سراغ ادامه گسترش نیروها. در این صحنه میتونه با فیل C5 و یا فیل B4 فیل خودش رو گسترش بده. فیل B4 حرکت جالبتری است، امکانات بیشتری داره چون اسب C3 رو آچمز کرده و حالا پیاده E4 داره سقوط میکنه. سفید باید پیاده E4 رو دفاع بکنه. راههای دفاعی خیلی زیاد هم واقعا وجود نداره، مثلا حرکت پیاده به خانه F3 این قطر رو واقعا ضعیف میکنه و این قطر هم ضعیف میشه. پس از شاه قلعه رفتن سیاه میتونه تو این قطر سفید رو اذیت بکنه. زیاد حرکت عاقلانه به نظر نمیرسه. حرکت گسترشی فیل D3 برای دفاع از پیاده E4 یک بلاندر هست چون سیاه به راحتی با اس در D4 سوار میگیره. حرکت فیل D2 هم دقیقاً همین اتفاق میفته، مجددا اس در D4 سوار میده و ظاهرا بهترین و عاقلانه‌ترین حرکت وزیر D3 هستش که علاوه بر اینکه پیاده E4 رو داره ساپورت میکنه، یه کنترلی هم روی اسب C3 داره. به حال سیاه گسترش خوبی داره، سوارا رو خوب تونسته در بیاره و از فشار سفید تا حد زیادی کاسته شده. میتونه قلعه بره و بازی رو ادامه بده و یا اگر دلتون میخواد وارد ساختار استراتژیک جالب بشین، میتونه با فیل در C3 کیش بازی رو ادامه بده. حالا در صورتی که با وزیر بخواد بزنه، پیاده E4 رو از دست میده و اگر بخواد با پیاده پس بگیره، پس از قلعه رفتن ساختار پیاده‌ای سفید واقعا مشکلات زیادی داره. پیاده‌های ستون C و A، 3 پیاده ایزوله منفرد وجود داره که مشکلات زیادی رو برای سفید در آینده در آخر بازی به وجود خواهد آورد. ساختار جالبی است و سیاه موفق شده مشکلات خودش رو حل بکنه.
اما سوالی که پیش میاد اینه که ما به هر حال چگونه باید فکر بکنیم تا حرکات عاقلانه رو پیدا بکنیم. امیدوارم ویدیو اول رو دیده باشید و این مجموعه رو به ترتیب جلو برید، چون نکاتی رو داریم به صورت پیوسته در مورد استراتژی و نحوه تفکر با هم دیگه کار میکنیم. پس تماشای ویدیو اول خیلی مهمه که لینکش اینجا براتون قرار میدم. خب همونطوری که توی ویدیو اول گفتیم چند نکته خیلی مهم در مرحله شروع بازی هست. 1. باید مهره‌ها رو گسترش بدیم. 2. باید سعی کنیم مرکز رو کنترل کنیم. 3. باید حتما شاه رو به مکانی امن ببریم و همزمان با انجام این 3 کار عاقلانه باید مانع بشیم که حریف این 3 تا کار رو به درستی انجام بده. یعنی نذاریم مرکز رو بگیره، گسترش راحت نذاریم انجام بده و حتی سعی کنیم گسترشش رو از بین ببریم و موقعیت شاهش رو تخریب کنیم. اگر میتونیم جلوی شاه خلعه‌اش رو بگیریم و به موقعیت شاه حریف ضربه بزنیم. اینها کارهای عاقلانه است که باید سعی کنیم با حرکات مناسب و آنالیز شده به کمک اونها اون ایده هایی که خدمتتون توضیح دادم رو اجرایش بکنیم. اما یکی از مهمترین رازها، یکی از مهمترین نکاتی که اساتید شطرنج و بازیکنان حرفه‌ای بهش دائم دارن توجه میکنن چیه؟ اصلی هست با عنوان اینکه 2 فعالیت خوب، 2 کار خوب، 2 ایده خوب، 2 برنامه ریزی خوب و همیشگی در بازی شطرنج وجود داره که بازیکن‌های حرفه‌ای دائما از اون استفاده میکنن. اسمش رو هر چی دوست دارین بذارین. 2 قانون طلایی، 2 اصل ویژه، هر چیزی میتونید اسمش بذارین. 1. ایجاد فعالیت برای مهره‌های خودی. 2. ایجاد محدودیت برای مهره‌های حریف. یعنی دائما باید مهره‌های خودت رو فعال و فعالتر بکنی و مهره‌های حریف رو محدود و محدودتر. به زبان خیلی ساده بخوایم بگیم سوارهای خودت رو خوب کن، سوارهای حریف رو بد کن. دائم باید به این موضوع فکر بکنی و در کنارش همون اصول کنترل مرکز، گسترش سوارها، شاه خلع رفتن و غیره رو باید رعایت کنیم و مد نظر داشته باشیم. خب گزینه‌های دیگر رو با هم دیگه ببینیم. به جای E4 اگر تو این صحنه سفید با حرکت فیل J5 بخواد ادامه بده و اسب رو آشپز بکنه، من اگر جای سیاه باشم اول C در D4 رو میزنم، پیاده D4 رو سعی می‌کنم حذف کنم. حالا بعد از اسب در D4 میتونیم با فیل E7 آشپزی اسب F6 رو هم از بین ببریم. سیاه آماده است تا قلعه رو بره. سفید میتونه با E4 مرکز بهتری داشته باشه، اما سیاه هم قلعه میره و فکر می‌کنم مشکلات زیادی رو نخواهد داشت، به خاطری که اسب C6 داره خانه E5 رو کنترل می‌کنه. شما نمیتونید تمپ هم بگیرید از اسب F6 و سیاه ظاهرا مشکل خاصی رو در این بازی نداره. در آینده میتونه با D6 یا D5 روی مرکز هم تا حدی کار بکنه. این هم از فرم فیل J5 امکانات جالب خاص خودش رو داره. حرکت دیگه E3 اگر بخواد انجام بشه به نظرم خیلی کند هست. این حرکت سیاه به سادگی میتونه با حرکت D5 تعادل کامل رو به دست بیاره. وضعیت همونطور که ملاحظه میکنید کاملا متقارن هست و سفید هیچ پوزی برای دادن نداره تو این ساختار اصطلاحاً. و اما آخرین گزینه‌ای که اینجا صحبت کرده بودیم J3 با ایده‌ای که فیل بخواد از خانه J2 گسترش پیدا بکنه، باز هم سیاه میتونه با D5 به مرکز ضربه بزنه و کنترل مرکز رو مثل سفید در دست بگیره. اگر سفید بخواد 3 در D5 E در D5 و سپس فیل J2 بازی رو ادامه بده، با این ایده که روی پیاده D5 کار بکنه، چون با هیچ پیاده دفاع نمیشه، قدری ضعیف است واقعا، سیاه با فیل 6 میتونه به گسترش نیروهای خودش رسیدگی بکنه. D5 رو به خوبی شارژ کرده، با فیل، اسب و وزیر به طور کامل کنترلش کرده. در ادامه فیل F8 رو گسترش میده و قلعه‌اش رو میره. مشکل خاصی واقعیت هم نداره. خب عذرخواهی میکنم من گفتم آخرین ادامه J3 ولی یه ادامه دیگه هم داشتیم D5 که this is the best move. این بهترین ادامه برای سفید هست تو این وضعیت. و چرا این بهترین ادامه است؟ چون علاوه بر این که مرکز خودمون رو داریم هول میدیم به سمت جلو که کار عاقلانه ایه، بعد مرکز رو دوچار پیشروی بکنیم ببینیمش به سمت جلو، به اسب سیاه هم داره ضربه میزنه و اجازه نمیده سیاه کار گسترشی انجام بده. اجازه نمیده سیاه مرکز سفید رو نابود بکنه. مجبوره با اسب قطعاً تمپ بده و در ادامه سفید میتونه قطعاً با حرکت E4 زوج مرکزی قدرتمندی بسازه و همینطور این مرکز رو آروم آروم جلوتر هم ببره و برتری خودش رو بهبود ببخشه. خب سیاه میتونه پیاده رو اول تعویض بکنه که قضیه از فشار سفید کاسته بشه، هرچند زیاد واقعا تفاوتی نداره، در حد حالت سفید وضعش واقعا خوبه و حالا بعد اسب رو فراری بده. و اما اسب کجا میتونه بره؟ خانه E5 که
با اسب F3 مفت میخوره، خانه D4 هم اگر بخواد بیاد با اسب میزنه و سپس با وزیر پیاده از دست میده. میمونه سایر خانه ها. در صورتی که اسب وارد خونه A5 بشه، سفید به سادگی میتونه با حرکت E4 مرکز خودش رو تقویت بکنه و همونطوری که ملاحظه میکنید اسب A5 جای خاصی برای رفتن نداره. این خونه ها به خوبی توسط فیل و پیاده بسته شده و گیر افتاده. درسته که ما نمیتونیم اسب رو شکار بکنیم، اما عملا فعالیت خاصی رو هم نمیتونه انجام بده، اوضاعش بیریخته. اگر بخواد با اسب B4 بازی رو ادامه بده، آسه میکنیم اسب مجبور وارد A6 بشه، کاملا گوشه صفحه رفته و باز هم جایی نداره. سفید میتونه با D6 علاوه بر بهبود موقعیت پیادهش فیل F8 رو ضعیف کرده، خانه C7 هم گرفته که باز اسب A6 رو بیشتر ضعیف میکنه و اجازه نمیده دست به فعالیت مناسبی بزنه. سفید برتری واقعا تعیین کننده داره. و اما آخرین گزینه برای سیاه اسب B8 که احتمالاً حرکت انسانی هم تلقی میشه، یعنی آدم اینجا باشه، احتمالاً اسب B8 عقب نشینی میکنه، موقعیت خودش رو خیلی خراب نمیکنه. سفید میتونه با حرکت E4 مرکز خودش رو بهبود بخشه، دو پیاده قدرتمند در مرکز داره، بعدش واقعا خوبه. اما اینجا یک امکان زیبایی دیگه هم وجود داره که دوست دارم اون رو هم باهاتون سهیم بشم و رو اونم کار بکنیم. پیاده به خانه D6، یک حرکت خارق العاده. علاوه بر اینکه پیاده داره پیشروی میکنه، یه اتفاق خیلی مهم افتاد. فیل F8 دیگه نمیتونه گسترش بده. اگه یادتون باشه گفتیم دو فعالیت خوب: ایجاد فعالیت برای مهرهای خودی، ایجاد محدودیت برای مهرهای حریف. این حرکت هدف اصلیش اینه که جلوی فعالیت سوارهای حریف رو بگیره، سوارهای حریف رو محدود میکنه. و حالا اگر فیل گسترش پیدا نکنه، سیاه شاه و رخش رو هم نمیتونه شاه قلعه بره، پس دو سوار دیگه چم گیر میکنه. ما با یه حرکت پیاده D6 سه سوار حریف رو دچار مشکل کردیم که بسیار تاثیرگذار هست این حرکت. اما حرکت پیاده D6 یه ضعفی هم داره، خودش زیادی رفته جلو و قدر ضعیفه. این رو باید آنالیز کرده باشید که اگر حریف بهش ضربه بزنه، مثلا با وزیر B6، چه کار میخوان بکنه. اینجا خب مسلما حرکت فیل F4 برای دفاع جالب هست، ولی سیاه میتونه وزیر در B2 بزنه و اسب C3 هم بی دفاع و یه کمی بازی آرتیستیه. به هر حال باید کامل آنالیز شده باشه. اما حرکت خیلی ساده‌تر نسبت به فیل F4 اینجا وجود داره. E4 حرکت عالی. سفید آماده است تا با E5 پیاده D6 رو تقویت بکنه و اون فشار مادام العمر خودش رو روی ساختار حریف حفظ بکنه. حالا به عنوان آخرین فرصت سیاه، اگر فیل در D6 بزنه و پیاده رو حذف بکنه، سفید به سادگی با E5 یک حمله دو جانبه رو ایجاد میکنه و سوار خواهد گرفت. این رو هم بگیم که پس از فیل در E5، اسب در E5، وزیر E6 با ایده‌ای که اسب رو آچمز کرده و بخواد سوار رو پس بگیره امکان پذیر نیست. اولا که سفید به سادگی میتونه با وزیر E2 علاوه بر دفاع از اسب آچمزی رو هم از بین ببره و به حال سوار در ازای دو پیاده است. سفید قطعا اوضاعش خیلی بهتره، ولی این وزیر دو یه مشکلی که داره جلو فیل F1 که میگیره، خود سفید هم نمیتونه غلبه بده. یه جوری وضعیت سفید هم داره گره میخوره، دچار مشکلات میشه. حرکت دقیق‌تر تو این وضعیت فیل F4 هست، سوار رو گسترش بده و اسب رو دفاع بکنه. و حالا در صورت پیاده D6 که به اسب آچمز شده E5 بازیکن سیاه داره ضربه میزنه، سفید به سادگی میتونه با حرکت زیبای اسب B5 حمله دو جانبی رو علیه خونه C7 و پیاده D6 ایجاد بکنه. خب از C7 تهدید گرفتن وزیر رو داره که خیلی مهمه، سیاه باید اون رو جمعش بکنه. حالا یا قلعه کوچیک میره یا حرکت اسب A6 و پس از اون اسب در D6 پیاده D6 سقوط میکنه. اسب E5 هم کاملا سیف هست، دیگه نمیتونه کاری رو انجام بده. حالا شاه هر جا بره، مثلا F8 میتونیم حتی با اسب پیاده F7 رو هم بزنیم. سفید یه سوار کامل جلوی دو پیاده هم که داده بود پس گرفته، همچنان داره حمله هم میکنه. وضعیت کاملا برنده هستش. با چند حرکت دقیق میتونیم به یک پیروزی زیبا برسیم. خب قدری برگردیم عقب. تو این صحنه پس از حرکت پیاده D6 وزیر B6 رو آنالیز کردیم که سفید میتونست با E4 و سپس E5 امکانات خوبی داشته باشه. اما اگر سیاه بیاد اسب C6 بکنه، گسترش نرمال خودش رو در دستور کار قرار بده، ما باز هم E4 میکنیم، آماده ایم با E5 پیاده D6 خودمون رو تقویت بکنیم. همچنین اسب F6 رو ازش تمپ بگیریم که سیاه واقعا نمیتونه جلوی این تر رو بگیره. J6 میره برای اینکه فیلش از J7 گسترش بده، زودتر شاه قلعه رو بره. حالا E5 به اسب ضربه میزنیم، اسب رو بعد ور داره. اسب H5 جای خیلی زیادی اسب واسه رفتن نداره، مشخصا اگر اسب J8 کنه مانور قلعه کلا نابود میشه. برای همین اسب H5 عاقلانه به نظر میاد. و حالا اسب D5 حرکت فوق العاده سفید که قدری هم ساده است، تهدید از C7 مات وجود داره و سیاه مجبور اونجا وزیر بده برای که مات نشه. بگم که وزیر A5 کیش با فیل D2 جواب داده میشه. حالا هم وزیر داره میخوره، همچنین تهدید از C7 کیش و گرفتن رخ پابرجاست. سفید حداقل یک رخ رو سود میکنه. اگر هم بازیکن سیاه تو این وضعیت فیل J7 ادامه گسترش داشته باشه، از C7 کیش، شاه F8، اسب در A8 و بازیکن سفید یک رخ کامل جلو افتاده، برتری کاملا برنده‌ای داره.
اگر سیاه اسب دری 5 بزنه با ایده که سعی کنه ستون‌ها رو باز بکنه، بازی رو آرتیسی بکنه، سفید به سادگی میتونه با فیل E2 و سپس قلعه به گسترش نیروهای خودش برسه و بعد کم کم با سوارهای فعالش به پوزیسیون و ساختار حریف ضربه بزنه. امیدوارم این پوزیسیون رو خوب متوجه شده باشید. لحظه آغازین بازی رو یک بار دیگه ببینیم. توی این صحنه که ظاهرا همه چیز متعادل هست، سفید با انجام یک حرکت زیبای D5 شروع میکنه تمپگیری و آروم آروم برتری خودش رو افزایش میده تا جایی که واقعا دفاع برای سیاه سخت و غیر ممکن میشه. بریم سراغ وضعیت بعدی. وضعیت دوم رو با هم دیگه آنالیز کنیم دوستان. توی این وضعیت همونطوری که مشاهده میکنید ساختار رولوپز هست. سیاه تنها تفاوتی که با ساختارهای معمولی داره اینه که فیلش رو از J7 گسترش داده که همچنان بازی همیشه ولی در زمان گذشته طرفدار بیشتری داشته. این حرکت روی خانه‌های E5 و D4 روی مرکز داره به خوبی کار میکنه. طرح گسترشی کاملا عاقلانه و جالبی هست. خب سفید چگونه باید بازی رو ادامه بده؟ حرکات عاقلانه سفید به چه شکل هست و چه باید بکنه؟ قطعاً با ترجمه اینکه شروع بازیه و ما شاه قلعه رو هم رفتیم، باید در راستای مرکز بازی بکنیم و ادامه گسترش نیروها باید در دستور کار باشه. حرکت D4 بهترین گزینه سفید هست که داره سعی میکنه مرکز خودش رو بهبود ببخشه. همچنین اسب C6 آچمز سفید تهدید D5 و تمپگیری رو داره که بسیار اجازه نمیده راحت به بازی خودش ادامه بده. و از طرفی فیل C1 هم چشمش باز میشه که میتونه از خانه‌های E3 یا J5 در زمان مناسب گسترش پیدا بکنه. حرکات عاقلانه سیاه به چه شکل است؟ اولین حرکت عاقلانه سیاه B5 به دلیل اینکه فیل رو منحرف بکنه و در واقع دیگه اسب C6 آچمز نیست. یکی از مشکلات خودش رو با تمپ با حمله به فیل A4 از بین میبره. سفید فیل رو بکشه عقب خونه B3. حالا ادامه گسترش نیروها برای سیاه خیلی مهمه. اگر با تمپ و تهدید باشه بهتره. تو این وضعیت فیل G4 حرکت بسیار جالبی هستش. حرکت خوب سیاه در واقع هستش. ما سعی می‌کنیم برای طرفین حرکت عاقلانه رو بگیم که ساختار به نحو مناسبی جلو بره. هدف این حرکت اینه که اسب F3 رو آچمز کرده و الان پیاده D4 آماده سقوط از فشار سیاه. فیل J7 پیاده E5 اسب C6 واقعا دارن پیاده D4 رو منفجر میکنن و سفید باید کار دفاعی انجام بده. فیل E3 بهترین و تنها حرکت عاقلانه تو این وضعیت در واقع تلقی میشه اگر نخواد پیاده D5 بکنه، چون پیاده D5 هم پیاده رو نجات میده، ولی اگر نخواد بازی رو قفل بکنه و فیل خودش رو اون پشت بکشه، حرکت فیل E3 حرکت درستی است. خب اینجا بگم که بازیکن سیاه نمیتونه با زدن F3 تلاش بکنه برای گرفتن D4 دوستان، چون پس از فیل در F3 اگر سفید با وزیر پس بگیره الان پیاده F7 در خطر هست و شبکه ماتی داره وجود میاد. سیاه باید کار دفاعی انجام بده. سفید بعدش میتونه پیاده D4 یا دفاع بکنه یا تعویض بکنه یا برونه، یعنی کارهای دفاعی پس از وزیر F3 کاملا قابل بازی خواهند بود. برای همین فیل در F3 متریال نمیگیره. سیاه باید به گسترش نیروهاش رسیدگی بکنه. اینجا حرکت اسب F6 حرکت عاقلانه سیاه هست. حرکت خوبیه، سوار رو گسترش داده و فیل J4 رو هم دفاع کرده. سفید با اسب BD2 میتونه بازی رو ادامه بده. علاوه بر گسترش سوار دفاع از اسب F3 پیاده E4 رو هم شارژ میکنه. سیاه باید تو این صحنه بلافاصله قلعه رو بره، شاه خودش رو امن بکنه و حالا لحظه‌ای که سفید باید تصمیم بگیره میخواد پیاده‌هاش رو تو خانه E4 و D4 نگه داره یا با حرکت D5 یا D در E5 تغییری در ساختار رخ بده که با توجه به تمایلات خودش این انجام میشه. فقط همینقدر بگم که حرکت D5 پس از اسب E7 بازی به این شکل داره پیش میره که چون مرکز بسته شده عملاً دیگه تاکتیک ها قدرتشون کاهش پیدا میکنه و مانور خیلی اهمیت داره. سیاه تو این ساختار باید سعی کنه بلافاصله اسب F6 رو برداره و با F5 ستون F رو باز بکنه. سفید هم باید سعی بکنه حالا یا با A4 یا با C4 بازی فعال رو در جناح وزیر برای خودش آغاز بکنه. خب اینها حرکت های عاقلانه طرفین بود که طرفین گسترش دادن، مرکز رو گرفتن و کارهای خوب رو انجام دادن. اما بگم که این حرکت ها خیلی مهم بودن و باید به همین دقت انجام میشد. فرض کنید تو این صحنه به جای فیل J4 که ما انجام دادیم اگر سیاه میخواست فیل E6 رو انجام بده، سفید به سادگی با D5 میتونست یه چنگال بندازه و سوار بگیره. یا چند حرکت بریم جلوتر بعد از فیل J4 فیل E3 گسترش دادیم، اگر سیاه بخواد به جای حرکت اسب F6 عاقلانه با اسب J7 گسترش بده، بی‌دقتی بکنه، سفید به زیبایی میتونه با تاکتیک فیل در F7 کیش، شاه در F7 و حالا اسب J5 کیش در حرکت بعدی فیل J4 رو که بی‌دفاع است پس بگیره. سوار خودشو پس گرفته، یه پیاده جلو میفته و اوضاع شاه سیاه رو هم واقعا تخریب کرده. پس ممکنه هایی که مطرح کردیم حرکات عاقلانه طرفین بود، دنبال اوورلوک ها در واقع نیستیم.
یه امکان دیگه هم تو این ساختار جالب وجودش، پس از اسب F6 اسب به D2 ممکنه با خودتون بگین سیاه میتونه فیل در F3 بزنه. حالا پس از اسب در F3 پیاده E4 سقوط میکنه، ها میتونه یه پیاده بگیره. اگرم با وزیر میخواست بزنه خب D4 لغو شد یا وزیرش تو F3 یه جوری بود. به خیر دوستان، پس از اسب در F3 اسب در E4 یک بلاندر هستش. سفید به سادگی میتونه با حرکت فیل D5 یه حمله دو جانبه زیبا و ساده رو وجود بیاره، سوار میگیره و پوزیشن برنده‌ای رو به دست میاره. پس عاقلانه بازی کردن خیلی مهمه. باید سوارها گسترش پیدا بکنن، شاخده بریم. پیاده خوری در مرحله شروع بازی بسیار ریسکه و دائم مراقب کیش‌های حریف هم باشیم. امیدوارم توی این مجموعه، توی این بازی‌ها و وضعیت‌ها متوجه شده باشید که حرکات عاقلانه به چه شکلی انتخاب میشن. باید در راستای مرکز باشن، باید به گسترش سوارها ربط داشته باشه و امنیت شاه رو هم مد نظر قرار بده. و دو اصل مهم رو هم با هم دیگه کار کردیم: ایجاد فعالیت برای مهرهای خودی، ایجاد محدودیت برای مهرهای حریف. دائما باید به این نکات توجه بکنید و پوزیشن خودتون رو دائم رشد بدید. اگر محتوای این ویدیو برای شما عزیزان مفید بود، لطفاً با لایک و کامنت ما را حمایت بکنید. همچنین لطفاً ویدیوها رو برای دوستانتون در کانال‌های تلگرامی، واتساپ و هر جایی که براتون امکان پذیر هست ارسال بکنید و کمک کنید کانال یوتیوب ما رشد بکنه. صمیمانه از شما دوستان گرامی و همراهان همیشگی سپاسگزارم. تا درودی دیگر، 200 بدرود.